یه پلو شوشتری لذیذ و مجلسی درست کن و دل همه رو ببر. با اکوکوک همراه شو. داخل تابه روغن بریزید و یه پیاز خرد شده رو تفت بدید. یه قاشق چایخوری زردچوبه، و یه عدد سینه مرغ خرد شده اضافه و کمی تفت بدید. یک و نیم پیمان لوبیای چشم بلبلی پخته شده. کمی عصاره زعفران، نمک، فلفل سیاه و قرمز، پودر سیر، پودر زیره و پودر دارچین. مقداری شوید خشک یا تازه بریزید و مواد رو تفت بدید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل قابلمه روغن و عصاره زعفران بریزید و سیب زمینی ورقه شده بچینید. سه و نیم پیمان برنج آبکش شده داریم که به ترتیب مقداری از برنج، نصفی از مواد میانی، کمی دارچین، عصاره زعفران. لایه ها رو تکرار کنید و در آخر کمی شوید، مابقی برنج، زعفران و یک قاشق روغن جامد بریزید و در قابلمه رو ببندید تا دم بکشه. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. بفرمایید. اینم از پلو شوشتری خوشمزدمون که عطر و طعمش چه قوقایی میکنه. نوشه جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.